سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من علیرضا هستم در کانال یوتیوب Alireza.script. خوش اومدیم به یه ولاگ دیگه. توی این ولاگ حالا اگر استوری من تو اینستاگرام دیده باشین، قرار شد که بریم به دانشگاه علوم و فرهنگ تهران که یکی از برترین دانشگاه‌های در واقع برترین دانشگاه غیر انتفاعی ایران هستش. امروز قرار شده که با موافقت یکی از اساتید این دانشگاه، استاد راهی، قرار شده که بریم و از پارک ملی علوم و فناوری این با صنایع فرهنگی یه بازدید دیده باشیم. الان من تو حیاط این مجموعه هستم. دو تا بخش داره، یه بخش ساختمان علم و یه این بخش ساختمان فرهنگ. حالا میرم داخل پارک و ادامه ویدیو رو براتون رکورد میکنم. همش واسه قسمت، هر چی روی دیوار شما اینجا فرهشت کودکان یعنی کودکان بین 6 سال تا 8 سال کتابای صوتی ذهنشون واسه آینده خیلی مؤثر و قشنگ‌تر اتاق دانشگاهی راست که تو تمام ایران سری سفرها رو انجام میده و مثلا تو مهمان نوازی واسه همکاران واسه قسمت توی ایران ایرانی جدید انجام میده. البته اینجا تعطیله ولی میتونی همینجوری سرتیت رو خاموش بگیری. اینجا که حالا رد شدیم کار بلد، اینجا کارهای دانشجو رو انجام، یعنی خود دانشجو هم درس میکنن همینجا شروع میکنن به کار کردن. VIP مجلسات VIP کردند داخلش هم جلسه است و کارهای مختلفی که انجام میدن صنایع هست. مثلا اولین بار بریم فیزیک دریا رو ببینیم. توی قسمت مثلا دو تا نشینی حالت تمامش نبود. در خود این بحث خوشنام و بحث شرایطی مختلفی که الان نکنیم که ایده‌های خوب داشته باشن، هم فضا بهشون میدن، هم سنده محتوا انجام میدن. ما استودیو داریم هست واسه تلویزیون اونایی که بخوام معرفی کنم به شما میرم داخل استودیو فکرشون میگیرم و محتواشون میگیرم. به فضای بسیار زیبا دیدیم برای صرف دوستان رستورانشون اینجا
یه قسمت‌های اداری یا نظام هستیم یه درصدی که شرط مثلا ریاست توسعه کسب و کار که پلا میریم بالا سمت راست میاد تو قسمتی که بوده اون تابلو آبی اونجا سالن سنتی جلساتی که ما با مدیران برگزار کردیم.